میدونی همون کاری که صبح توی 30 ثانیه اول بعد از بیدار شدن انجام میدی میتونه کل روزت رو بسازه یا نابود کنه؟ راستش من خودم رو آدم خیلی موفقی نمیدونم، ولی حقیقت اینه که کار زیادی رو در طول روز میکنم. از 6:30 صبح که بیدار شدم، بعد آماده شدم میرم بیمارستان یا درمانگاه و بعدش درس‌های سنگین پزشکی تا حدود ساعت 2-2:30 و بعد از ظهر که میرم سراغ یادگیری برنامه‌نویسی و شبا هم که ساز میزنم و برای یوتیوب محتوا میسازم. همین موزیکی که داریم میشنوین رو خودم نوشتم، اما یه حقیقتی وجود داره که هندل کردن این همه کار سخت و متفاوت واقعا به این سادگی هم ممکن نیست. میخوام اینجا توضیح بدم که چطوری میشه این همه کار سنگین توی برنامه روزانه قرار داد. اولین جرقه رسیدن به این راه حل رو چند سال پیش توی پادکست دکتر ایمان فانی شنیدم که میگفت تا نیم ساعت بعد بیداری سراغ گوشی نری. حقیقتا اولش برام تروما بود، لحظه شماری میکردم که به نیم ساعت برسه تا گوشیم رو چک کنم. واقعا یادمه که ضربان قلبم بالا میره وقتی به نیم ساعت نزدیک میشدم، ولی به طرز عجیبی بعد 4-5 روز برام عادی شد و کم کم به تدریج این فاصله رو تا ظهر و بعد از ظهر زیاد کردم. نتیجهش فوق‌العاده بود. تمرکزم بالاتر رفت و از طرف دیگه یه اتفاق باحال دیگه هم رخ داد. لذتی که از کارهای ساده مثل گوش دادن آهنگ می‌بردم به طرز عجیبی خیلی بیشتر شد. انگار خستگی کل روز رو می‌شست و می‌برد. در واقع ما توی این تکنیک میایم مغزمون رو گول میزنیم که کارهای سخت رو با انگیزه انجام بده. چطوری؟ بهش قول میدیم که اگه بچه خوبی باشه و کارهای سخت رو اول انجام بده، شب براش کلی جایزه و اتفاقای خوب تو راهه. جلوتر میگن که چرا این کار جواب میده، ولی حالا چی کار باید بکنیم؟ اول ببینیم مسیر اشتباه کجاست. کار اشتباهی که اکثرا اون رو انجام میدیم، چشمون رو باز نکرده دستمون میره سراغ گوشی. اولین کاری که میکنیم چک کردن اینستاگرام، تلگرام یا هر شبکه اجتماعی دیگه ایه. بوم. مغزت با یه حجم عظیمی از دوپامین مصنوعی بمباران میشه. این بزرگترین اشتباه روزه. همونجا کل روزتو خراب کردی. خیلی جدی دارم میگم. با این کار مغزت یه لذت خیلی بزرگ و بی‌دردسر رو اول صبح تجربه کرده و حالا بعدش از خودت انتظار داری پاشی بری سراغ کارهایی که سخت و نیازمند تمرکزن. مغزت که تازه از اون قله لذت پایین اومده، حالا توی یه دره عمیق بی دوپامینی قرار میگیره. خدایی خودت تصور کن یه دفعه از سوئیس بیارنت به ایران، جالی بهت دست میده، همه چیز به هم میرسه دیگه. این یه واقعیتیه. این چرخه در طول روز ادامه پیدا میکنه. 10 دقیقه درس بخونی خسته میشی، دوباره میری سراغ گوشی برای یه دوز دیگه دوپامین، دوباره یه جهش و دوباره یه سقوط. ظهرم برای اینکه حالت بهتر شه میری سراغ یه نهار سنگین و پر از کربوهیدرات که اونم خودش یه جهش دوپامینی دیگه ایجاد میکنه. نتیجهش اینه که مغزت کل روز بین فرازهای بلند لذت و فرودهای عمیق بی‌حوصلگی تاب میخوره و توی این فرودها انجام دادن هر کار خفنی که تو ذهنته تقریبا غیر ممکنه. کار درستی که باید انجام داد دقیقاً برعکس مسیر قبلیه. قانون اصلی اینه تمام کارهای سخت و حوصله سربر رو اول روز انجام بده و تمام تفریحات و کارهای لذت بخش رو برای آخر شب نگه دار. به این میگن بارگذاری دوپامین یا دوپامین لودینگ. برنامه‌ت باید یه چیزی شبیه به این باشه. چیزی که دارم میگم یه چیز کلیه. صبح حالت تمرکز، بیدار که شدی به هیچ وجه سراغ گوشی نرو. برو دوش بگیر، یکی هم نور خورشید بهت بخوره. اینو خودم حقیقتش انجام نمیدم متاسفانه. الان اینجا میگم که به خودم قول بدم که تو برنامه‌ام بذارم. صبحانه سالم بخور بدون قندهای مصنوعی. مغزت رو در یک حالت آروم و بدون محرک مصنوعی نگه دار. بعدش مستقیم برو سراغ سخت‌ترین کارهای روزت. تمام انرژی و تمرکزت رو بذار روی این کارا. بعد از ظهر توی ادامه کار، بعد از نهار ترجیحاً یه نهار سبک و کم کربوهیدرات که خواب‌آلودت نکنه. تو پرانتز اینو بگم که برنج و نون کمتر بخور. بعدش برو سراغ بخش بعدی کارهای سختت. عصر و شب زمان پاداشه. وقتی تمام کارهای سختت تموم شد، مثلا از ساعت 6-7 شب به بعد، اینجا وقتشه که به مغزت حال بدی. اینجاست که دوپامین رو لود میکنی. حالا هر کاری که دوست داری بکنی بکن.
برو سراغ یوتیوب، سریال مورد علاقت رو ببین، با دوستات چت کن، آهنگ گوش بده، ساز بزن و شام خوشمزه برای خودت درست کن. اینطوری مغزت یاد میگیره که برای رسیدن به اون لذت بزرگ آخر شب باید کارهای سخت در روز رو انجام بده. اینجا میفهمه که همه چیز مفت دست نمیاد، برخلاف اون حالتی که خیلی ساده اول صبح یه دوپامین شدید رو با چک کردن این اینستاگرام تجربه میکرد. توضیح علمی این قضیه که چرا این روش خیلی جوابه هم جالبه و به یه اصل ساده برمیگرده. مغز ما روی تضاد یا کانترست کار میکنه. یه مثال ساده بزنم، فرض کن لذت چک کردن این اینستاگرام نمرش 10 از 10 و لذت درس خوندن 3 از 10. تو مسیر اشتباه تو روزت رو با نمره 10 اینستاگرام شروع میکنی و بعدش وقتی میخوای بری سراغ کار نمره 3 یعنی درس خوندن، مغزت این تضاد رو حس میکنه و درس خوندن براش مثل یک کار با نمره منفی 5 به نظر میاد، نه نمره 3 که عدد واقعیشه. یعنی یک کار فوق‌العاده طاقت فرسا و حوصله سربر. تو مسیر درست تو روزت رو با کار نمره 3 مثل درس و کار سخت شروع میکنی. مغزت به این سطح از تحریک عادت میکنه و کلاً خودش رو با این شرایط وفق میده و در همین حد انتظار داره، نه چیز بیشتر. حالا وقتی شب میرسی به فعالیت نمره 10 یعنی تفریح و یوتیوب، اون کار برات مثل یه پاداش با نمره 20 به نظر میاد و لذتش چند برابر میشه. نکته دوم تفاوت دوپامین طبیعی و مصنوعیه. دوپامین حاصل از نور خورشید یا ورزش طبیعی و ملایمه، پیک عجیب و غریبی نداره. اما دوپامینی که از اپلیکیشن‌های مهندسی شده مثل اینستاگرام میگیری یه جهش غیر طبیعی و مصنوعیه که مغز قارنشین ما برای مدیریتش ساخته نشده. تو ویدیو قبلی در مورد این مسئله صحبت کرده بودیم. این جهش‌های مصنوعی تنظیمات پایه دوپامین مغزت رو به هم میریزه و باعث میشه که کارهای عادی و مفید دیگه هیچ لذتی برات نداشته باشه، چون مغز این حجم از دوپامین فراتر از انتظارشه. خلاصه که امیدوارم بهتر کنین و این ویدیو هم به دردتون خورده باشه. یه هفته امتحانش کنین، قول بدین که صبح گوشی رو دست نزنین. فکر میکنم همین یه دونه برای شروع کافیه، در واقع عالیه، بقیهش ناخودآگاه پیش میره. بعد بیاین تو کامنت ها بهم بگین که چه حسی داشتین. مطمئنم که خودتون متعجب میشین. مرسی که تماشا کردین.